سلام، شبتان بخیر. به محور خوش آمدید. من شمس همانی هستم. امارت اسلامی میگوید که برای برطرف شدن تحریم های جامعه جهانی از افغانستان تلاش ها جریان دارد. وزارت اقتصاد می افزاید که تحریم اقتصادی و منجمد ماندن دارایی های افغانستان بحران اقتصادی را در کشور افزایش داده. در همین حال روسیه بار دیگر از امریکا می خواهد که دارایی های افغانستان را آزاد سازد. وزارت اقتصاد میگوید که تحریم های جامعه جهانی به ویژه ایالات متحده آمریکا بیشترین آسیب را به شهروندان کشور رسانده است. معین مسلکی این وزارت می افزاید که امارت اسلامی در تلاش برطرف شدن این تحریم ها از راه دیپلماتیک است. تلاش امارت اسلامی است که از مجاری دیپلماتیک و دیپلماسی اقتصادی در واقع کشورهای تحریم کننده را متقاعد بسازد که با حربه های سیاسی اهداف اقتصادی را دنبال نکنه و این ضررش متوجه مردم افغانستان است. در همین حال برخی از آگاهان مسائل اقتصادی به این باورند که تحریم ها بر افغانستان میزان بیکاری را در کشور افزایش داده است. در حالی که امروز ما و شما در حدود سالانه در حدود 400 تا 500 هزار نفر باید وارد بازار کار میشن و ما متاسفانه میبینیم که در حالی که زمینی کار و اینا مهیا نمیشه ما شاهدی هستیم که استخدام به شکل سرسام‌آوری در افغانستان کاهش کرده. وزارت خارجه روسیه از بسته ماندن دارایی های افغانستان از سوی آمریکا انتقاد کرده است. ما از کشورهای غربی میخواهیم که ذخایر ارزی بانک مرکزی افغانستان را هرچی زودتر آزاد کنند. ما به این باورمند هستیم که ایجاد یک صندوق وجهی از پول دزدیده شده افغانستان اقدام نیمه‌کاره و ریاکارانه است. این اقدامات برای بازسازی زیربناها و ثبات اقتصادی افغانستان کافی نیستند. از سوی هم نخست وزیر کانادا میگوید که در تلاش فراهم کردن کمک ها به مردم افغانستان است. ما می دانیم که حمایت از مردم افغانستان چقدر مهم است. شمار زیاد از شهروندان کانادایی روابط مستقیم با این کشور دارند و در آنجا برای حمایت از آزادی و فرصت سازی برای افغانها به ویژه زنان و دختران افغان خدمت کردند. ما در جستجوی راهی هستیم که تا بتوانیم مردم افغانستان را کمک کنیم. بیش از 9 میلیارد دلار دارایی های افغانستان در بانک های خارجی منجمد شده است و انتظار می رود 3.5 میلیارد دلار دارایی های افغانستان به صندوق امانی در سوئیس انتقال یابد. اما اقتصاد افغانستان در چه وضعی قرار دارد؟ تحریم های جامعه جهانی چرا برطرف شدنی نیست؟ سرنوشت پل های منجمد شده ی افغانستان از سوی جامعه جهانی چه زمانی مشخص خواهد شد؟ خواست ها برای برطرف شدن تحریم های جامعه جهانی از افغانستان چرا نتیجه نمی دهد؟ امارت اسلامی با کدام گزینه ها جهان را متقاعد بر رفع تحریم ها خواهد کرد؟ این پرسش ها و چند پرسش دیگر از مهمترین سوال های برنامه امشب محور است. مهمانان من در این برنامه آقایان دکتر خیبر خشکی استاد دانشگاه، آقای عبدالنصیر رشتی آگاه امور اقتصادی، آقای فضل من الله ممتاز آگاه مسائل سیاسی اینجا در استودیو و همینطور هم آقای عبدالقادر جیلانی سرپرست پیشین سخنگوی پیشین وزارت مالیه که از طریق اسکایپ با ما وصل هستن. چهار مهمان گرامی را به بحث خوش آمدید میگم. آقای خشک، اگر با شما آغاز بکنیم از وضعیت اقتصادی این روزهای افغانستان. تشکر همکار عزیز، عرض ادب و سلام دارم خدمت شما رشتیا صاحب دانشمند، آقای ممتاز و جیلانی صاحب همکارای تکنیکی و بیننده‌های تلویزیون طلوع نیوز. سپاسگزارم. وقتی سر مسائل اقتصادی، سر موضوعات اقتصادی بحث میکنیم، اما یک مقوله ژاپنیا به یاد میگه وقتی که بحران سر ژاپنیا بسیار شدید شه، باز یک آه میکشن و یک خنده میکنن. ما در همچه حالت قرار داریم. وضعیت فوق العاده نابسامان است. از تمام شاخص های اقتصادی را اگر ما میبینیم، اگر از فقر گرفته تا بیکاری، تورم، درآمد سالانه و اونمو بعضی از شاخص های ملی که در بخش اجتماعی، فرهنگی و اقتصادی است، همش فوق العاده متضرر شده. سرمایه گذاری یا امو ستونای اصلی اقتصادی را که در 20 سال گذشته به خاطر احیای یک اقتصاد باثبات ما میخواستیم داشته باشیم، روز به روز از بین رفته میره یا رابطه ازی با جهان ناگزستنی میشه. بحثای خوبی را بود شما نشر کردین، ولی یک نقطه بسیار جالب است که وقتی ما از بود اقتصادی موضوعات به سطح ملی و به سطح یک کشور در یک مدت زمان ارزیابی میکنیم، تنها راکت ماندن یک مقدار پولی که او هم برای هدف خاص است و قطع روابط با جهان یا مسائل تحریمان نمیتونه یک تنها عامل باشه که
باعث ازی شده که وضعیت اقتصادی به این حالت وخیم و خراب شده. وزارت اقتصاد امارات اسلامی میگه که تحریم های اقتصادی و همینطور هم منجمد ماندن دارایی های افغانستان بحران اقتصادی را در افغانستان بیشتر کرده. ببینین همچون مسائل وقتی از بود اقتصادی هم اگر ما شگوفایی اقتصادی را بحث میکنیم و یا فاکتورهایی که باعث عدم ثبات اقتصادی در یک کشور میشه به دو عامل زیادتر ارتباط داره، عامل داخلی است و عامل خارجی است. عامل خارجی شمو حرکت های سیاست هایی که ما داریم، روابط ما با جهان است، مسائل بزرگ اقتصادی است، ولی عامل داخلیش بسیار مهم است، امو کارخانگی هایی که ما در داخل داریم که میتونیم اقتصاد خود با ثبات حفظ کنیم. ببینید یکی از عواملی که بسیار زیاد قابل فکر است و ما باید سرش بحث میکردیم میگشتیم سیستم مالی افغانستان است. شما ببینین در اوایل از این که بعد از 15 اگست سال 2021 تحول صورت گرفت، دو گزینه در مورد سیاست های پولی افغانستان یا در اقتصاد پولی افغانستان و زمان وجود داشت. یکی بود پول هایی که مردم در بانک ها داشتن، اینا باید به شکل کلی راکت شوه و دسترسی مردم به اکانت ها و پول هایشان کم بسازه، که یا مسخط یک سلسله عوامل داشت که باعث ازی میشد مردم پول نداشته باشن، قدرت خرید پایین بیاد، داد ستت کم شوه، ماشین اقتصادی خودش از حرکت بان بیاد. گزینه دوم از لحاظ اقتصادی در سیستم مالی بود که ما پول به مردم بتیم تا مردم ایر استفاده کنن و اونمو چرخه اقتصادی حرکت کنه و قدرت خرید بلند بره تا ما بتانیم اونمو ماشین های اقتصادی یا تشبسات به یک حد حفظ کنیم در کشور. که بعد از این دو گزینه دی افغانستان بانک سیاست اول در پیش گرفت که شما میبینین که بیکاری فوق العاده زیاد شد در کشور، مردم قدرت خود از دست داد. بزرگترین ضربه مهلکی که به سیستم بانکداری ما ایجاد شد اعتبار بود، که اعتبار فوق العاده از بین برفت. حالا مردم هم میبینین که پیسا و پولای خود در بخچه ها و بوجی ها و در دیوالان حفظ میکنن. این باعث ازی شد که ما نتونیم پول پس در اقتصاد انجک کنیم و او را بتونیم پس مومد تحرک و مومد قدرت خرید استفاده کنیم. عوامل دیگه مثل تحریم بود. اگر در مورد او عوامل در ادامه بحث صحبت کنیم، از آقای رشدی ها بپرسم که آیا واقعا آنچه از بحران اقتصادی سخن گفته میشه در افغانستان و از فقر بسیار گسترده که میگن دامنگیر مردم افغانستان شده، دلیل در وضع تحریم های جامعه جهانی بر افغانستان و منجمد ماندن پل های افغانستان است؟ بسیار زیاد تشکر. سلام خدمت استاد بزرگوار و مهمانان عزیز در بحث. من فکر میکنم ما داخل بحران بعد از سال 2014 شدیم، به دلیل ازی که یک خواه عامله که باعث ازی شد که تغییر نظام سیاسی در کشور رخ بده و از طرف دیگه بحران های طبیعی مثل خشکسالی ها و از طرف هم ناامنی ها و جنگ هایی که در سال قبل ما داشتیم، یعنی به این معنی که زنگ خطر اصلا در سال 2014 به صدا نواخته شد و ما را هشدار داد که افغانستان گویا حرکت میکنه به طرف بحران و بعد از اینکه نظام سیاسی تغییر کرد ما حرکت کردیم به طرف عمق بحران داخل شدیم. یعنی به این معنی که بعد از سال 2014 یک جنگ روانی اقتصادی علی افغانستان شروع شد و دقیقا زمان بود که های سایسته سرمایه گذاری ها داشتن از افغانستان با به فرار گذاشتن و این ناامنی ها بایستزی شد که اینا را کم شتاب زده بسازه و بیشتر تسریع ببخشه روانده که تا سرمایه گذاری ها از افغانستان برن و بدون از اینکه ما شاید سرمایه گذاری باشیم. از طرف دیگه که شما میفهمین که افغانستان یک کشور زراعتی و مالداری است و یک سکتور است که بیشتر شغل میتونه در خود ایجاد بکنه، از یک طرف شغل و از طرف دیگه میتونه که در بحث کالای استراتژیک ما را بسیار کمک بکنه و ما بتونیم نیازمندی های خود حداقل در داخل خود کشور تولید بکنیم. یکی خشکسالی های 4 سال پسین شما شاهد خشکسالی های پی در پی هستین که شدیداً سکتور زراعت و مالداری شما را متاثر ساخت. در قدم دوم اکثریت مردم افغانستان که گفتم که در حدود 60% تامین معیشت خود از طریق زراعت میکنن و اینا اکثرا در ولایت ها و روستا و قریا و قصبات هستند که اینا خود تولید کننده بودن، اما به اثر جنگ هایی که در سالهای قبل شدت گرفت در روستاها و ولایت های دوردست، این عمل بایستزی شد که اینمی افراد و یا اینمی تولید کننده و یا کسانی که خود مالد بودن هم میتونستن نمو نیازمندی های خود تولید بکنن و هم میتونستن که مازاد زور بتونن در مارکت ها و یا در بازار عرضه بکنن. اینا متاسفانه خود از اینا تبدیل به یک مصرف کننده شدن و اینا آمدن به شهرها کوچیدن و این بایستزی شد که دیگر مشکلات جدی و سیاسی اجتماعی و امنیتی را به بار بیارن. اینا عواملی بودن که بایستزی شدن که ما بعد از تغییر نظام سیاسی حرکت بکنیم به طرف عمق بحران. حالا بحث
اساسی اینجاست که تنها سر صدایی که استاد بزرگوار حضور دارن بیشتر در این مورد معلومات خواهد دادن که تنها هدف ما سر آزادسازی ذخایر ارزی افغانستان نیست، چون این 10 میلیون و یا 9 میلیون یا 4.9 چند میلیون میلیارد دلاره که ذخایر ارزی ما مسدود شده و اگر این آزاد هم شون نمیتونه که مشکل ما را حل بکنه و این باعث ازی خود شد که اگر این پولا به هر مقصد دیگه که به غیر از مسائل اقتصادی ما مصرف برسه، ما شاید پیامدهای بدتر از این خود باشیم. حالا که ما میتونیم یک مقدار بالای پول افغانی خود اعتبار داشته باشیم، اما زمانی که پول بر دلیل مصرف شود، صبر پول افغانی شما مثل سالهای قبل ممکن یک دلار به 1000 افغانی چی تبادله شود. در مورد اینکه چگونه باید مصرف شود، در مورد صندوق امانی، در مورد اینکه چطور تحریم ها برطرف نمیشه میپرسون در ادامه. ولی وقتی میگن بازرگانان میگه که وضع تحریم ها بر بانک های افغانستان سبب شده که سرمایه گذاران نتونه سرمایه گذاری بکنه، نتونن که امی جرأت را پیدا بکنه تا سرمایه گذاران خارجی که پول را در افغانستان بیارن و اونجا سرمایه گذاری بکنن، اینو هم یک بخش از دلیل میتونه باشه. ببینید اینجا چند بحث وجود داره. بس اولی است که دقیقاً چیزی که شما فرمودین که ما محدودیت ها هنوز هم در بانک داریم. هدف ما پیشتر هم امی بود که اگر این پولای ذخایر ارزی ما آزاد شوی نمیتونه مشکل ما را حل کنه. مشکل اساسی است که بارها شناسای اقتصادی در این مورد در امی تلویزیون خود شما در این مورد بحث کردن که ما ضرورت داریم که محدودیت ها از بانک پس شود. ما ضرورت داریم که بانک ما بتونه تعامل خود با بانک های جهان داشته باشه تا در بحث تجارت جهانی ما بتونیم تعاملات خود داشته باشیم. تشکر. اجازه بدین آقای ممتاز، اگر در مورد اینکه امریکا چرا تا اینجای کار همچنان این تحریم ها را بر امارت اسلامی حفظ کرده از شما بپرسم، خواست ها بارها مطرح شده که باید امریکا و غرب جامعه جهانی تحریم ها را از افغانستان بر بداره چون وضعیت مردم افغانستان خوب نیست و این یک نوع کمک است. اخیرا روسیه یک چون خواست را مطرح کرده، ولی از لحاظ حقوقی و قانونی وقتی ببینیم یک کشوری که نگاه میکنه پول یک کشور را، وقتی اونجا یک تحول سیاسی رو و حکومت از سوی جامعه جهانی به رسمیت شناخته نمیشه، کشور امانتدار یا کشور میزبان پولها میتونه پول را در اختیار حکومت قرار بده؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بهین استعین. سلام بینندگان عزیز، مهمانان حاضر در بس. ببینیم دوست عزیز ما، دائم اقتصاد در خدمت سیاست میباشه یا سیاست به خدمت اقتصاد میباشه؟ یه استادای اقتصاد در اینجا نشستن، با هم روابط ناگستنی داره با هم. در ابتدا این را بگویم که استعمار اشغالگر دائم به شکل دائم، یعنی در مدت امی 50 سال گذشته تاریخ معاصر افغانستان، اقتصاد افغانستان رب داده به پشتیبانی خارجی، اقتصاد خارجی و اتکا به خارج، یعنی یک اقتصاد کاذب بوده در امی مدتی که گذشته 50 سال میره. میبینیم که اقتصادی که زیربینای اساسی نداشته، این یک موضوع است. موضوع دیگری که دائم امیر کوشش کردن، سعی و تلاش کردن که مردم افغانستان وابسته به پشتیبانی و حمایت خارجی داشته باشه، این یک موضوع. جانب دیگری موضوع ای است که امریکایی ها چرا این سیاست دنبال کردن یا پیگیری میکنن در این موضوع، در این مورد امریکایی ها در نهایتش این میخواین که اینمی حرکت تحولی که در افغانستان وجود داشته، قبل از این هم روس ها این رو دنبال کرده بودن، یک به دنیا این نشان بده که در اصل مسئله اقتصاد افغانستان هدف نیست، ولیکن اقتصاد ضعف اقتصاد افغانستان وسیله است، وسیله به خاطر کمر شکستن افغان هستن عموما به شکل عموم، مثل که در زمان اتحاد شوروی وقت از افغانستان خارج شدن اینا شکست خوردن، در او زمان امریکا، روسیه، جهان همش به این اتفاق نظر رسیدن تا ای که اینمی الگوی جهادی را، اینمی الگوی آزادی خواهی را در جهان نامبد بسازن به هر وسیله که
تانستن. یکی جنگ های داخلی در گیر شد هم عاملش خارجی بود بس داخلی بود. از ممتاز امریکا میتونن نگه بداره این پول ها را یا نه؟ بس در اینجاست که طبعا از لحاظ حقوقی استادای اقتصاد نشسته و بحثی که با ما ارتباط میگیره بحثی است کاملا که طبعا این پول افغانستان است، مردم افغانستان است، ارتباط نمیگیره به هیچ نظامی، باید از نگاه حقوقی همه که حتی در امریکا جای دیگه که روی این موضوع بحث شد اونا هیچ نوع حق ندارن روی. ولی اونا عواملی را ایجاد میکنن، اسباب و علل را ایجاد میکنن که بتانن روی ازو حرف بزنن. درست است. موضوع دیگه خیلی تعجب آور است که حتی کسایی که اینا یک نوع تعاطف داشتن، از نگاه تعاطف مردم گمان میکردن که با تحریک طالبا اینا متعاطف بودن، نزدیک بودن، حتی امان ما رو میبینیم که فعلا اونا کدوم حرکت وجود نداره. درست. اگر این حرکت وجود میداشت به رسمیت شناختن افغانستان. موضوع دیگری که بحث میکنه در قسمت خود تحریک طالبا، مسئله اقتصادی را اگر ما بحث کنیم، 5 سال تحریک طالبا چیزی یک پدیده جدید به افغانستان نیست، یک نظام جدید گفته نمیتونیم در افغانستان. اینا 5 سال مکمل اینا امور اقتصادی، سیاسی، نظامی افغانستان ایداریشون همشون اینا به دوش داشتن. آیا این را برای ما امارت اسلامی افغانستان ثابت بسازه، برای مردم ثابت بسازه که واقعا به مو عهد سابقی که اینا روان بودن، یک 3 کشور را به اینا را به رسمیت هم شناخته بودن، آیا ای در با ادامه امی افکار و پالیسی ادامه میتونم در هم عرصه اگر اقتصادی است، اگر سیاسی است، اگر فرهنگی است، یا ای که تغییرات جدیدی به وجود آمده؟ طبعا برخی ها این عنوان میکنه، اجازه بتین، برخی ها این عنوان میکنه که نه، تحریک طالبا با یک پالیسی جدید وارد صحنه شده، البته تلویزیون هم میبینن، مخابرات هم میبینن، بعدی پدیده های عصر است، این تغییرات نیست، اصلا تغییر جوهری مسئله پالیسی حکومت داریست، نظام است، اقتصادی است، اینی موضوعات است که سریع صحبت شد. تشکر، اجازه بتن برمیگردم. آقای جیلانی، خوب هرچند که امارت اسلامی باورشی است که تحریم های جامعه جهانی و منجمد ماندن پول های افغانستان دلیل شده که وضعیت اقتصادی افغانستان به اینجا کشانیده شده، اما اینجا دو مهمان ما آقای رشتی ها و آقای خشکی به این باور است که دلایل از جاهای دیگر هم آغاز شده و دلایل دیگری هم است که وضعیت اقتصادی به اینجا کشانیده شده. ولی آمریکا یک اقدامی را برداشت چند ماه پیش در مورد صندوق امانی در سوئیس. روسیه این ایجاد یک صندوق را در سوئیس یک اقدام نیمه کاره و ریاکارانه گفته و گفته که نمیتونه برای بازسازی و زیربنا و ثبات اقتصادی افغانستان کافی باشه، اما آمریکا میگه که این صندوق میتونه چالش های اقتصادی افغانستان را کاهش بده و کمک بکنه. شما چطور میبینین؟ ببینین، یک تحول بزرگی که در افغانستان به میان آمده، ما باید همین توقع را داشته باشیم که اوضاع اقتصادی خراب شده، روحیه ملی که در افغانستان وجود داشت بخصوص در سکتور اقتصادی او کاملا از بین رفته و پالیسی های محتاطانه که طالبا در اوائل روی دست گرفتن که به سکتور بانکی بسیار احتیاط کردن تدابیر خوب بود، اما تاثیرات منفی خودم بالای بازارهای افغانستان داشت. بنان سرمایه را ما در تجارت و در اقتصاد یک شی بسیار ترسو میگیم، وقتی که اوضاع خراب میشه به شکل اتوماتیک گم میشه و به شکل فیزیکی از افغانستان پول انتقال صورت گرفته به کشورهای منطقه و انوز هم جریان داره، به خاطر که امیر روحیه ای که اعتباری که در افغانستان وجود داشت او از بین رفته و در افغانستان بانک توانایی و ظرفیت کافی نداره که ای اوضاع را مدیریت بکنه. بناهن سکتور بانکی ما چالش های خود داره. وقتی که ما درباره انکشاف اقتصاد صحبت میکنیم، یکی از نقاط مهمش به رسم شناختن حکومت طالباست و تا به امروز که ما شما گپ میزنیم مقامات بلند رتبه طالبا در لیست سیاه قرار دارند، حتی مقاماتشان هستند که ویزه گرفتن میتونن و قیودات بالایشان وضع شده. در چنین شرایط وقتی که فقدان اعتماد باشه، چطور حکومت امریکا برای از یا پول آزاد بسازن؟ باور کنین من ایره برایتان بسیار سالی خانه سرزوری است این سر حکومت طالبا. بله. کسی تابال حتی کشورهای منطقه بالایشان اعتماد نمی کنن و این یک چند تا سفرهشان که می بینین
ای فقط حکومت ها طالبان را مصروف می سازند و می بینند بله که جلانی خودخواهی امریکا را نشان می ده وقتی که آزاد نمیکنه، وقتی شما میگین که مشروعیت وجود نداره، یعنی از لحاظ قانونی و حقوقی نمی تونم این کشور پول را در اختیار حکومت سرپرست قرار بده؟ اصلا نمی تونه، ولی یگان دلیلشان همی است که در افغانستان یک حکومت همه شمول که قابل قبول همه اقوام و اتباع افغانستان باشه وجود نداره. اما طالبا امی مشروعیت با طالبا کی دادن؟ اینمی امریکا بود که در دوحه با مذاکرات بردن و بالاخره حکومت 20 ساله یک حکومت جمهوری که دستاوردها هم داشت و کمی و کاستی هم داشت حکومت از بین بردن و امارات اسلامی را بردن، اینا قبول نمیکنن. ولی در یه آخر همه شرایطی را طالبا پذیرفتن و حتی کارهایی که کارخانگی که امریکایی ها برشان دادن بسیار خوب اجرا کردن. حتی از حکومت حامد کرزی، از حکومت دکتر غنی که خوب اجرا کردن. ولی آقای جلانی، وقتی شما باورتان این است، وقتی میگن که امریکا نمیتونه پولها را در یک چنین شرایط در اختیار امارات اسلامی قرار بده، ولی امریکا یا هر کشور دیگه این حق را داره که شرط بگذاره پول افغانستان کجا و توسط چه کسی باید به مصرف برسه؟ مثلا ما میبینیم صندوق امانی را 3.5 میلیارد دلار اونجا قرار میده و میگه که میشه در بخش های در افغانستان به مصرف برسه. ببینید، قبل از کشته شدن ایمن زواهری این مسئله بسیار خوب پیش رفته بود و امو اعتباری که طالبا بالاخره توانسته بودن که یک فضای اعتماد ایجاد بکنه او رو کاملا از بین رفت. اینا ترس وجود داره، یک حراس وجود داره که گویا امی پولی که ما با طالبا آزاد کنیم به دست حراس افغانان نرسه، ولی اصلا این پول قابل مصرف نیست. این پولی است که تای مراحل میشه و مسائل خیلی تکنیکی است که باید نظر گرفته شود. طالبا هیچ پلان، ولی وقتی میبینیم آقای فقر و از بیکاری را ندارن جلانی، اگر اجازه بدین، اون پلان ها و برنامه های حکومت پیشین است که به اونم مسیر پیش میرن. ولی شما حتما آنچه گزارش دادن استیتوت صلح امریکا در مورد استفاده چگونگی استفاده از 30 میلیارد دلار افغانستان که در بانک در سوئیس قرار میگیره، گفتنی در بخش فراهم سازی نقدینگی و بخش بانک تبادل ارزها، پرداخت بدهی های برق و برخی موارد دیگه استفاده میشه. خب اینجا دیگه اونا تصمیم گرفتن. ببینید، این تصمیم مردم افغانستان میگیره، این تصمیم یک حکومت مشروع میگیره، یک حکومتی که همه شمول باشه، یک حکومتی که رسمیت داشته باشه این پول مصرف کرده میتونه. ولی به این شکلی که میگن که مثلا بیلهای برق تادیه شوه و یا مثلا پروژه های انکشافی در افغانستان تدبیق شوه، اصلا امکان نداره. اگر امکان میداشت قبل از این رئیس جمهوری امریکا جو بایدن وقتی که یک حکم اجرایی را صادر کرد که این پول به دو حصه تقسیم شود، آیا تطبیق شد؟ قابل تطبیق نبود. ما همان زمان گفته بودم که اصلا این قابل تطبیق نیست، این مسائل تکنیکی است که حتی به سطح رهبری در امریکا هم درباره چگونگی مصرف این پول آگاهی وجود نداره. این یک موضوعی است که در یک سال آینده ای معلوم میشه که این پول باز هم در امی افغان فند و یا صندوق وجهی این نگاه خواهد شد. سپاسگزار شما. اجازه بدین آقای خشکی، وقتی باور این است که کارهای بنیادی انجام نشده در افغانستان و سیاست اقتصادی افغانستان هم ظاهرا فیک بوده، جعلی بوده تا اینجای کار، خوب اگر این تحریم هایی که به وجود آمده برطرف شود و پول های افغانستان یا به عنوان پشتوانه پول افغانستان یا هم در اختیار حکومت افغانستان قرار بگیره، نمیره افغانستان در یک مسیری که آیسته آیسته بره به سوی ثبات و جلوگیری شود از بحران اقتصادی؟ بسیار جالب است، بسیار واقعا جالب است. ما بارها دمی برنامه از 8 ماه گذشته همی بحث آغاز کردیم، میگیم که ای پول برای یک هدف خاص استفاده میشه. ای پول برای یک هدف خاص گذاشته شده و به مو هدف استفاده میشه. غیر استفاده از او هدف بر علاوه که فایده نداره، زیان ها داره. همین موضوعاتی را که شما بحث کردین، موضوع نقدینگی، موضوع همین داد و ستد سرمایه گذاری به خاطر سیالت پولی و به خاطر صادرات و واردات، اینی اهداف مشخصی است روزی که میمورندم یا اونمو میمورندم آف اندرستندینگ بین افغانستان و اونا امضا شد، در او واضح هم ذکر شده که ای پول به اینی اهداف گذاشته شده. ای پول بر کسر بودیجه نیست، ای پول بر پیسه بل برق نیست، ای پول به خاطر پروژه عمرانی نیست. ولی ببینید، گفتمش 2.5 میلیارد دلار از سرمایه گذاران است. نه سعی کنین،
از کسی که است او خوش ما خودتان سایکل بانکی را میفهمین. من حیث متخصص دوستای ما میفهمن که در بانک میره، بانک به هر هدف حفظش میکنه و به هر هدف که استفاده میکنه او موضوع جدا است که پول کی است. ولی موضوع چی است؟ شما ببینین رشتیا صاحب، یک وقت ملل متحد پشت از پول گرفته بود، میگه فی پول در بشری استفاده شود، وضعیت افغانستان خراب است، خراب است. ای از ناگاهی ما استفاده میکنن یا میخواین خاک بزنن در چشم ما؟ یک، وقتی اونا فهمیدن که جامعه میفهمن، مردم میفهمن که پول به اهداف خاص است، نه برای کمک بشری، نه برای کسر بودیجه، نه به خاطر زیربناها، اونا گذاشتن. پشتش چین پشت ازی را گرفت، پاکستان پشت ازی را گرفت، پاکستان این پیسا بیایه باید مصرف شوه، پشت ازی اهداف دیگه دارن. چین در مقابل ازی اهداف سیاسی داره. آل روسی کار شروع کرد. این چقدر جالب است، سخنگوی وزارت خارجه روس بسیار صراحتا میگه که این پول پولی است که به خاطر زیربنا و یا استفاده میشه. ما میال یک سوال دارم، شما خودتان ببینید تا فی الحال روس بر افغانستان چقدر کمک کرده؟ $2 میلیون. اگر با امو کشورهای غربی شما مقایسه کنین 0.001% نمیرسه. ما به یقی دستم که روس اگر پشت ذخایر پولی کرده زیادتر سرزی کار کنه که چطور میتونیم یک حکومت مستحکم در افغانستان داشته باشیم؟ چطور میتونه روس من حیث یک کشور قدرتمند از لحاظ زیربنا، از لحاظ اقتصادی و از لحاظ اجتماعی چی کمکار کرده میتونه؟ هیچ چیز نیست. پس اینجا نشان میته که تمام مؤسسات و کشورها بگذاریم من بحث خدا امی منجمد ماندن دارایی های افغانستان تأثیر نداشته بر وضع اقتصادی. ببینین مثلا از یک بحث میکنیم، این بیخی واضح است، بانین این بحث ما تکمیل شود. پس از این نشان میده که روس، چین و ملل متحد اینا اهداف شخصی خود دارند. اینا نمیخواین که از لحاظ اقتصادی و بنیادی کشور به یک هدف بزرگ برسه. وقتی که پول به خاطر هدف نقدینگی گذاشته شده، وقتی که پول به خاطر سیالت پولی چاپ افغانی و مسائل دیگه گذاشته شده، پس چطور میتونه مشکل اقتصادی را در این کشور حل کنه؟ $2 تریلیون که مشکل اقتصادی از این کشور حل نکرد و نمیتونه. شما متوجه باشین ما امقدر عمق مشکل اقتصادی داریم که حتی بغیر از اینمی که یک مقدار از این ما در مارکت ترویج کنیم، تعوانی خود حفظ کنیم، 1% مشکل اعتبار بانکی ما را پس احیا کرده نمیتونه. چی رسه که اقتصاد بزرگ ما را احیا کنه؟ یک موضوع اجازه بتن وقفه بگیریم، بعدا دوباره برمیگردیم میان برنامه. به ادامه محور خوش آمدین آقای رشتی. اگر پول افغانستانی یا پولی که منجمد شده پول مصرفی نیست، پس چطور مثلا امریکا تصمیم میگیره که این پول ها در کدام بخش ها مصرف شده؟ من به نقل ازم و گزارش میگم که انستیتوت صلح امریکا چند پیش گفته بود که این پول در کجاها به مصرف میرسه. بسیار زیاد تشکر. من فکر میکنم کل میمان ها در قسمت امرای من نظر خود باشن که تمام مشکلات اقتصادی ما نفته در دامان سیاست و متاسفانه مسائل اقتصادی افغانستان من حیث یک هرم فشار برای حکومت افغانستان اعمال میکنن و تا باشن به اهداف استراتژیک سیاسی خود برسه. یک بس دوم به ارتباط سخنان مهمان گرامی شما که طریق اسکایپ است که در بس مردن روحی مردم یک مقدار صحبت کردن، چون من خودم شخصا درگیر مسائل اقتصادی در افغانستان هستم و ای به ما بهتر واضح معلوم است که روحی مردم بعد از تغییر نظام سیاسی در افغانستان، خصوصا در بحث سرمایه گذاری و فعالیت های اقتصادی، به شدت بلند است خوشبختانه. به دلیل از که دو بحث اساسی که او باعث دلگرمی های بیشتر به سرمایه گذاری میشه، مسئولیت جانی و مالی است. چون در زمان جمهوریت که ما شاهد فرار سرمایه بودیم و به می شکل ما هیچ گونه شاید سرمایه گذاری در افغانستان نبودیم، بس فساد اداری بود در افغانستان، بس اخاذی ها بود و بس باجگیری ها بود، اختطاف بود، ترور بود و به می شکل صد ها مشکل دیگه بود که این باعث ازی شد که مردم سرمایه خود بکشه و دلگرمی به سرمایه گذاری. دقیقاً من از آدرس سکتور خصوصی صحبت می کنم. اما بعد از تغییر نظام سیاسی که دو چیز برای سرمایه گذار بسیار مهم است که جان و مالش مسکون باشه و امنیت باشه. خوشبختانه بعد از تغییر نظام سیاسی این گپ در افغانستان تا لزیک صحبت میکنیم تحقق یافته و این سرمایه گذاری، دلگرمی به سرمایه گذاری با گذشت هر روز داره در افغانستان بیشتر شده میره و ما شاهد ده ها شرکت های خارجی و داخلی هستیم که اونا تمایل دارن که بین در افغانستان سرمایه گذاری بکنن. اما شورای بازرگانان افغانستان در امارات متحده عربی یک اعلامیه را نشر کرد دو هفته قبل
شما اونجا دیدین اونا خواستن از دو طرف از امریکا و امارات اسلامی که بر بگرده به توافقنامه دوحه، خب او بس نمیتونه سرمایه گذاری بکنه. سکتور خصوصی گفتن یک شمار از فعالیت ها متوقف شده، از طرف دیگه هم سرمایه گذاران خارجی نمیتونن پول را به داخل افغانستان وارد بکنه و اونجا سرمایه گذاری بکنه و فعالیت بکنه. دقیقاً اینجا دو گپ وجود داره، یکی گپ خارجی است و یکی هم گپ داخلی خود. ما در بود داخلی خود تمام او بستر مناسب فعلا مایا شده به سرمایه گذاری در افغانستان. فقط مشکل که ما در داخل داریم اویست که ما در یک فقدان قانون قرار داریم. اگر قرار باشه که قانون اساسی افغانستان ملغا شده باشه، درست؟ و تمام قوانین دیگری که شما در افغانستان دارین، خب قانون اساسی من حیث مادر قوانین است. وقتی که شما قانون اساسی نداشته باشین روی بله و یک تعریف از اون نداشته باشین، پس چطور روی کدام قوانین و یا پالیسی ها شما دارین در افغانستان من سرمایه گذاری میکنین؟ یک چالش های عمده اکثریت شرکت های خارجی که من در افغانستان مثلا در سکتور مادن بخواین سرمایه گذاری بکنن یا زراعت یا صنعت و یا خدمات، اولین سوالشون است که ما بر مبنای کدام قانون بیم در افغانستان سرمایه گذاری کنیم. امیدوار هستم که امارات اسلامی افغانستان این گپ جدی بگیره، هر چیز زودتر بالای قانون کار بکنه تا بر مبنای قانون تجارت و سرمایه گذاری تعریف شود. دوم در بحث یقینا سرمایه گذاری شکل نمیگیره. حالا خب این مشکل اینجا وجود داره، مشکل قانونی وجود داره که ما تا هنوز قانون اساسی گذشته را میپذیریم یا نمیپذیریم. خب مشکل داخلی ما گپ میست که چیزی که به نفع امارات باشه را قبول داره، چیزی که نباشه را نداره. حالا ما میگیم بین کلامی یک قانون حداقل یک سال می ساختیم که ما دوره یک قانون می بودیم که شرکت های خارجی سرمایه گذار می بودن در افغانستان سرمایه گذاری میکردن. یعنی این مشکل در داخل وجود داره، اما در بود خارجی از او بس تحریمات اقتصادی است. ببینید امروز بانک شما تحریم است، شما به خاطر واردات و صادراتتان نمیتونید که از طریق بانک ها پول دریافت بکنین و یا انتقال بدین، که شدیدا نسبت به پولی که ذخایر ارزی ما را مزدور ساخته ما را نگران ساخته. و در بس از این که ایالات متحده امریکا بدون شک که از لحاظ حقوقی هیچ گونه حق نداره که پول مردم افغانستان و پول یک کشور فقیر به شکل ظالمانش تصمیم بگیره و این نصف شهر 5 میلیارد شب به خاطر مصارف غیر اقتصادی او را به مصرف برسانه و متوقع دیگه شون به خاطر غرامت بپردازه. کی ما از تمام مردم افغانستان و تماما کسایی که حداقل دوزه اقتصاد دارن فعال هستن ایری یک لابیگری بکنن که امریکا چنین کار را نبکنن. سپاسگزار شما آقای ممتاز. بس اینجاست که خب چگونه میشه حداقل این مشکل اگر سیاست زده شده این اقتصاد افغانستان و امریکا از طریق گفتگوها حل شود؟ امارات اسلامی میگه که از راه دیپلماتیک تلاش میکنیم که وارد گفتگو شویم و این تحریم ها را برطرف کنیم. ما شاهد هم هستیم که گفتگوهای هم شکل گرفت. در تاشکند ما داشتیم نشستی را و همونطور هم همین هفته آغاز همین هفته در دوحه گفتگوهای جریان داشت که گفتن درباره پول های منجمد شده افغانستان هم بحث کرده. با چه شرایط یا تحت چه شرایط امریکا حاضر خواهد شد که دست از تحریم ها برداره؟ ببینید دوست عزیزم جناب رشتی صاحب، خوب فرمیدن. این قضیه دو بود داره، از نگاه سیاسی یک بودی، خارجی یک بودی، داخلی است. تا زمانی که یک تضمین حقوقی و قانونی اقتصادی وجود نداشته باشه هیچ کسی جرأت از سرمایه گذاری رو نمی کنه، هیچ قرارداد رو نمی کنه، به خاطر از اینکه یک تضمین حقوقی و قانونی قطعا وجود نداره. این موضوع ولی ما میبینیم قراردادهای شکل میگیره. به هر شکل قراردادهای تابالی را که شکل گرفته این همش به خاطر آرزوها و امیدهاست. مثلا سپردن پنج میدان هوایی در کمپانی خارجی کدام اساس مثلا شکل میگیره؟ طبعا این بحثی که مسئله قرارداد قبلا که ادامه داره از یک سال تا به حال ادامه داره، حتی این موضوع یک نوع به اصطلاح عربی تنافس یا رقابت بگویم به تعبیر درست، رقابتی که بین برخی از کشورها عربی و غیر عربی، یعنی بین ترکیه و بین امارات و بین قطر وجود داره، بحث داره. در این مدت یکون جدال ها بس تا به حال ناتمام گذاشته شده. البته هدف هم از این هدف سیاسی است حتی سابقم. اما بحث دیگری که وجود داره در بود داخلی وجود داره. موید داخلی ای است که سوال در ایجاد میشه کدام برنامه اقتصادی را شما از طرف امارت اسلامی افغانستان شما دیده مطالعه کردین، دیدین که او را پیشکش کرده باشه تا اطمینان حاصل شود بر سرمایه گذاری داخلی و بیرونی؟ به اساس کدام تعامل سیاسی، به اساس کدام نرم های بین المللی اونا وارد یک قرارداد شوند؟ این خودش در ذات خود
یک مشکل است. یکی در برسمیت نمیشناسن. وقتی که تو یک کسی را اصلا برسمیت نشناسی چطور اعتماد میکنی که با او قرارداد و تعهد داشته باشی؟ این یک مسئله دیگری وجود داره. ثبات سیاسی خودش یک اصل است. ثبات سیاسی که فعلا وجود نداره. حکومتی که وجود داره حکومت سرپرست است. این تا چی وقتی سرپرست قراردادها شکل میگیره؟ چه لایه‌های دیگری هم داره؟ مثلا ما میبینیم قراردادی با روسیه میشه در مورد مواد نفتی و خوراکی، قرارداد میشه با یک کمپانی زیر نام گاگ با از امارات متحده عربی در مورد میدان‌های هوایی و همونطور هم برخی از پروژه‌های کلان را گفتگو میشه در موردش، کاسای 1000 تاپی اینها. این مسئله از نگاه به شکل عام که صحبت کنیم جزئی است. می‌بینید که شما فرمودی استادا، شما ببینید که اینی می‌خواد پول منجمد شده افغانستان با چقدر در قسمت اصلا مثلا یعنی در اصلت ماهیت از پول چقدر سرزی بحث شد. حتی ببینید که یک نوع مخشویی که ایجاد شده در رسانه ها، فکر میکنن که همه اقتصاد افغانستان وابسته به می بینیمی چند میده. و شما باور داشته باشین اگر امی دو برابر از این پولم به افغانستان وارد شد و به افغانستان، این درد را دوا نمیکنه. درد دوا نمیکنه به خاطر چی؟ به خاطر ایست که اصلا تعداد وابستگی داره به مسائل بیرونی. این مسائل جزئی که یک میدان هوایی یا بعض جای مدنها و بعض موضوعی صورت میگیره، این از روی مسئله استهلاک روزانه بازار است. یک دوم دیگه استهلاک مطبوعاتی است، غذای مطبوعاتی است. این بیشتر جلوه داده میشه. شما صرف یک مسئله زغال سنگ دید. این من بارها ماها است که سر زمین تمرکز میشن و هر جایی عنوان میشن. ببینید مسئله یک جلغوزه است. جلغوزه صادر کردن جلغوزه به چین است. شما ببین به یک جلغوزه چقدر عنوان بزرگ میشه و چقدر جلغوزه افغانستان چقدر یعنی ممد است به اقتصاد افغانستان. بیشتر از یک های توهمی خیالی بیشتر اینست. همش همه این موضوعات در خدمت سیاست است، نه در خدمت اقتصاد. سپاسگزار شما. اجازه بدین برمیگردم آقای جیلانی. وقت سیاست زده شده اقتصاد افغانستان و ربط گرفته همه موارد به تعاملات سیاسی میان کابل و جهانیان، فکر میکنین که امارت اسلامی با کدام گزینه میتونه متقاعد بسازه جامعه جهانی را، مخصوصا غرب را، در مورد این تحریم ها و ظاهرا که گفته میشه کلید همه چیزم اونجاست و اگر از اونجا خبر خوش دریافت شود دیگه کشورها هم آماده خود بود؟ ما قبلا تذکر کردم که طالبا همه کارخانگی هایی که از طریق امریکا برشان داده شده بود بسیار خوب اجرا کردن و امریکا هیچ بانه دیگری رو نداره که این پول منجمد نگاه کنه، این دارایی های افغانستان منجمد نگاه کنه. ما در کشورهای دیگری در اروپا و عربی امارات ما در حدود 2 میلیارد دلار دیگه داریم که به 9 میلیارد دلار میرسه. بنان این پول بر اساس معلوماتی که ما دارم تا اینده نزدیک شاید در جریان 3 ماه این پول آزاد میشه، ولی یک سلسله تغییرات عرفتون است کدام پول است؟ 3.5 میلیارد دلار که در صندوق امانی دست یا مجموعش؟ این 3.5 میلیارد دلاری که انتقال پیدا میکنه وقتی که امی افغان فند این به شکل درست پیش بره که دی وزیر مالیه پیشین انورالله قحطی و دیگه مهرابی صاحب دیگه از بانک مرکزی هم برایشان عضویت داده میشه، وقتی که این پروسه کامیاب پیش بره باز 3.5 میلیارد دیگه هم انتقال پیدا میکنه و حتی 2 میلیارد هم انتقال پیدا میکنه و به شکل امانت نگاه میشه. بنان این پروسه زمانگیر است. اما طالبان چی کرده میتونه؟ طالبان بجای از اینکه در مسائل بسیار اندک خود مصروف بسازن، باید تمرکز بیشترشان بالای رسمیت شناختن حکومتشان و بالای سکتور اقتصادی در افغانستان باشه. ما در 20 سال یکی بزرگترین اشتباه را که انجام دادیم، بیشترین تمرکز ما بالای سکتور امنیتی بود که 65% بودجه ما در آن مصرف میشد، اما در بخش در سکتور اقتصادی حتی 14% بودجه را مصرف نمیکردیم. اینال طالبا باید از گذشته ها یاد بگیرن و از اون تجربه یاد بگیرن و بالاخره امی یک سلسله تغییرات با میان بیارن. ولی رو فراموش نکنین که طالبا هیچ بانه ای را کرده نمیتونه. حکومت کاملا وقتی که سقوط کرد جمهوریت، برای از یا دفاتر ساختار دولتی مکمل برای از یا 100% آمده کار بود، سیستم ها آمده کار بود، قوانین داریم در افغانستان، قانون معدن داریم، قانون معادن باید در افغانستان تطبیق شود.
بنان ای یک ظاهرا در قوانین داره تطبیق هم میشه. خب اگر تطبیق نشه بر چی اساس پیش میره؟ ببینین اصلا ببینین مشکل اساسی اینالی امو ظرفیت سازی که در 20 سال صورت گرفته در همه وزارتخانه ها، در همه ادارات دولتی امارت اسلامی وجود داره. رؤسا هست، کارمندای تکنیکی هست، مسلکی هست، فنی هست، هیچ چیزی مشکل نداره. خب حالا در یک شرایط قرار داریم که باید رسیدگی شود به مشکلات اقتصادی افغانستان، هرچند می دانیم در جریان یک سال و دو ماهی که گذشت کمک های هم سرازیر شد. اخیراً WFP هم گفته که در جریان 6 ماه آینده برای 15 میلیون کمک ها را فراهم میکنه. شما باورتان چی است؟ از یک طرف کمک ها وارد میشه، از طرف دیگه هم هشدارها از بحران اقتصادی مطرح میشه. اگر جمع‌بندی را از شما آغاز بکنیم، میتونه کارساز باشه تا یک وقتی که افغانستان از این بحران بیرون شوه و اقتصاد کاملا فرو نپاشه، این کمک هایی که میشه بر مردم افغانستان به عنوان بشر دوستانه؟ تشکر. اینجا دو تصمیم لازم است. در کوتاه مدت معلومدار ما به یک سلسله کمک های بشری بر اشخاص افرادی که ضرورت واقعی بر اشد ضرورت بر مواد غذایی داره ضرورت است، ولی ای باید از طریق مدیریت درست و شفاف صورت بگیره. شما میفهمید فساد دی فوق العاده زیاد است و عدم توازن وجود داره. دوم، به شکل بزرگ نهادها این فساد انجام میدن. بله، نهادهای کمک کننده بالخصوص ملل متحد و ای ارگانای شما امسالش هم میبینین شکایت از امی تریبیونای شما آمدن. ای بسیار یک گپ واضی است، از هیچ کس انکار کردن نمیتونه. فساد و عدم مدیریت وجود داره فوق العاده زیاد. دوم، بیاین ما زیادتر سر پروسس فکر نکنیم، نتیجه محور اقتصاد خود پیش ببریم. این به این مفهوم است که ما چتر بزرگ یا نقشه های خود تدوین کنیم، در محور نقشه ها استراتژی های خود بسازیم، اولویت های خود، اولویت های اقتصادی ما چی است، در کدام محور، باز در محوریت از این دساهاتی که ما میتونیم از منابع داخلی استفاده کنیم، منابع داخلی دساهاتی که به کمک های بشر دوستانه و اشتغال و بدیل معیشت ضرورت داریم چطور میتونیم. در عدم داشتن یک نقشه های درست ما پس تاریخ 20 ساله را تکرار میکنیم. اونمو عدم ظرفیت، عدم فکر درست، نتونست که ما پالیسی درست اقتصادی داشته باشیم، اونمو اقتصاد فیک یا اقتصاد جعلی یا اقتصاد هوایی که داشتیم که به زودترین فرصت سقوط کرد. علتش این بود که ما یک دیدگاه لازم درست نقشه را نداشتیم تا منابع را به شکل درست هدفمند و نتیجه محور هماهنگ کنیم. بله، و حالا امارت اسلامی مسئولیتش وقتی نهادهای کمک کننده میگه که ما خود ما مستقیم کمک را انجام میدیم، امارت اسلامی هم ظاهرا نظارت هم کردن نمیتونه، یا هم نظارت شاید ممکن تا یک حدی باشه برای از اینکه بتونه در کوتاه مدت اقتصاد افغانستان را حفظ بکنه، مثل اینکه ارزش پول افغانی حفظ شده این روزها. ببینید در بعضی مسائل اگر ما کارخانگی خود به شکل درست انجام ندیم، معلومدار مؤسسات کمک کننده آبا میورزن و کشورها همچنان. کارخانگی ما لازمی است که ما اولویت برای اینا بتیم تا اونا دمی اولویت ها کار کنن، کارهای خود انجام بدن و ما در اون محور میتونیم نقش مدیریتی و نظارتی خود کنیم. اونمو استراتژی و نقشه های درست و بر اساس از اولویت های اقتصادی خود قشره به کاتگوری های مختلف تقسیم میکنیم. نهادهای کمک کننده پول را کمک میکنه و اینجا خودشان توزیع میکنن، به اینجا به نهادهایشان میسپاره. اینجا امارت اسلامی چه نقشی داره وقتی میگن که ما این پول را در اختیار امارت اسلامی هم قرار نمیدیم؟ ببینین از لحاظ کمک های جهانی ما هیچ وقت باید این مثلث از یاد نبریم، یکی کشورهای کمک کننده است، یکی تسهیل کننده است و دوم مستفید شونده است. بله، وقتی ما از ملل متحد و مؤسسات بین المللی بحث میکنیم، اینا کمک کننده نیستن، اینا تسهیل کننده هستند. کمک ها را کشورهای مثل امریکا و جامعه جهانی کمک میکنن. پس ما مشکل در تسهیل کننده داریم، در اصل کمک کننده نداریم. تسهیل کننده برنامه درست ندارن. این نیست مشکل که مشکل ظرفیت در وجود داره و فوق العاده ظرفیت کامل دارن، ولی مشکل در دید ازیاس، مشکل در نیت ازیاس، مشکل در شفافیت ازیاس، مشکل در مدیریت ازیاس، مشکل در برنامه‌ریزی ازیاس. پس اینجا دولت من حیث رکن اصلی میتونه از نقش مدیریتی و نظارتی خود در هماهنگی برنامه درستتر استفاده کنه، در صورتی که شما یک نقشه‌رای درست برای تسهیل کننده بتین. وقتی خودت نتونی یک نقشه‌رای درست برای ازیا بتی، اولویتایت برش مشخص نسازی، پس معلوم دار اونا برنامه خود میذاره. درست میگن که خب از این مسیر باید به پیش برده شود، به جای اینکه پول مستقیم مواد که توزیع شود به افراد، زمینه های کاری را مساعد بکنه. یک چنین برنامه چقدر میتونه مفید باشه؟ ببینین من حیث دولت شما یک سلسله وظایف دارین. اگر شما وظایف خود به شکل درست انجام بدین، تسهیل کننده من حیث حمایت گرای شما هستند.
تنها دولت نمیتونه به رشد و اطلاع اقتصادی برسه. اینجا سکتور خصوصی و سکتور غیر دولتی و اینجوها هستند. پس اینا همش در محوریت برنامه است. باز سرمون بس میگردیم که ما یک تعریف درست از نظام اقتصادی تشکر. در محور از اون نقشه‌ها و استراتژی و اولویت های خود داشته باشیم. گامای عملی و هماهنگی ها را ما باید در این سکتور انجام بدیم. وقتی کار انجام دادیم هیچ وقت تسهیل کننده ابا ورزیده نمیتونه. درست است؟ به هیچ عنوان نمیتونه. چون ما برش اولویت میتیم پیش میره. وقتی ما نتونیم بفهمیم که احصای ما چقدر است، وقتی ملل متحد میگه که 97% زیر خط فقر است، بانک جهانی میگه 95% که ما سر از هیچ اعتبارم نداریم، وقتی دولت نمیگه یا رد نمیکنه یا قبول نمیکنه یا احصای دقیق نمیده، اینی خودش یک نوع اجازه بده از آقای رشتی امیر بپرسم. آقای رشتی، خب نهادهای بین المللی آمارهای مختلف را نشر میکنن، طوری که آقای خشکی گفت وجودم نداره یک چنین آماری که به گونه واضح و درستش بفهمانه که چقدر مردم افغانستان واقعا با مشکل اقتصادی و زیر خط فقر زندگی میکنه. اگر 90% بگیری، خب حالا یک مقدار کمک ها هم داخل افغانستان میشه. امارت اسلامی از کدام گزینه ها میتونه در این شرایط استفاده بکنه که آهسته آهسته سرپا بکنه و فرصت های کاری را مساعد بکنه و به جای اینکه افغانستان اقتصادش به سوی شکست بره، آهسته آهسته در اطرافش پایه هایی را بگذاره؟ من با جناب استاد در بحث احصایه و اعداد و ارقامی که از طرف سازمان ها و نهادهای مختلف ارائه میشه باورمند نیستم و عقیده استاد هستم، به دلیل ازی که وقتی که سروی صورت میگیره یک زمان را نیاز است که شما برین سروی بکنین و دقیق باشین. اینا در ظرف یک روز ببینین یا در ظرف یک هفته چندین اعداد و ارقام به شما میدن که گویا که 97% است، گویا که نصف از جمعیت افغانستان داره با گرسنگی دست پنجه نرم میکنه و یک بار میگن که 22 میلیون، یک دفعه میگن 24 میلیون. به شکل آدم نمیتونه باور بکنه. در قدم اول حکومت ولی میدونیم که فقر وجود داره، بدون شک فقر وجود داره، ایده هیچ کس نمیتونه منکر شوه، اما به اون شکلی که میخواین یک تبلیغات روانی را برای مردم افغانستان و حکومت افغانستان برا پرتن، به اون شکل هم نیست. من فکر میکنم در قدم اول اگر حکومت همکاری بکنه که به خاطر نظارت از روند توزیع کمک ها دوباره یک بار نهادهای مدنی را در افغانستان تقویت بکنه تا باشه که نهادهای مدنی بتونه از روند کمک رسونی نظارت بکنه و بتونن به این نهادها پاسخگو باشه. یک بس به این نهادهای بی‌طرف درخواست میکنم که دولت افغانستان همکاری بکنه، ولی بدون شک نهادهای مدنی حق داره که نظارت خود داشته باشه. اما بس اساسی در کجاست که کمک های بشردوستانه هیچ گونه مسئولیت اقتصادی نداره، هیچ نوع مسئولیت اقتصادی نداره، مصرفی است و منفعت اصلی رو کشورهای تولید کننده میبره و در افغانستان در کدام مدت ممکن است که از شدت فقر جلوگیری بکنه، اما در دراز مدت این پیامدهای خیلی منفی خود داره. اولین پیامدش است که سکتور خصوصی را زمین گیر میسازه. وقتی که در بازار تحرک ایجاد نشه، وقتی که بازار شما رونق نگیره، بس واردات و صادرات به صفر میرسه. دوم، یک جامعه اکتیف، یک جامعه فعال گرفتن به عادت از کمک ها باعث از این میشه که پسیو شوند، یعنی یک جامعه غیر فعال شوه و حکومت افغانستان هم یک مقدار احساس بی مسئولیتی میکنه در مطالعات بنان. نیاز است که ما در کوتاه مدت قسمی که استاد اشاره کردن نیاز داریم که کمک های بشردوستانه به افغانستان بیاد، چون حکومت افغانستان در کوتاه مدت توان زیره نداره که از پای تمام این مشکلات ها برای و در قدم دوم حکومت افغانستان مسئولیت داره تا مشکلات سیاسی خود با دنیا حل بکنه. تا زمانی که افغانستان به رسمیت شناخته نشه و تا زمانی که ما مشروعیت بین المللی پیدا نکنیم، ما در بحث کمک های دنیا در پروژه های انکشافی و توسعه ای نمیتونیم که حرکت بکنیم و حکومت هم میتوانه خود نداره. یک موضوع دیگر هم میخوام بپرسم از شما. خب همین کمک های بشردوستانه که میشه، پول های دلاری که در افغانستان داخل میشه، اینها چقدر تاثیر داره خب بر حفظ ثبات پولی افغانستان و از طرف دیگه هم خب سودا و فروخت هم میشه دیگه، دادستان در داخل افغانستان صورت میگیره یا نه؟ این مواد خوراکی که کمک میشه اونا مستقیم از بیرون وارد میکنه؟ بدون شک. ببینین، اگر این پول به افغانستان به شکل نقدینگی داخل مارکت نشه، اولین پیامدش است که ارزش پول افغانی به شدت افت میکنه مثل سالهای حکومت قبلی. بله. شما شاهد هستین که در افتاب یک مقدار پول لیلام میشه و این باعث ازی شده که ثبات پول افغانی افت شوه و دلیل عمدهش است که شما یک کشور هستین که اقتصادتون مطلق وابسته به واردات است. شما از بیرون واردات دارین، هر آن چیزی که ضرورت دارین شما وارد میکنین و زمانی که شما وارد میکنین پول شما را
کشورهای همسایه حتی نمیشناسه کشورهای منطقه را خو بجاش بنین. بنان شما وقتی وارد میکنین به ارز خارجی وارد میکنین، زمانی که ارز خارجی در مارکت نباشه و تقاضا برش بیشتر شود، بدون شک پول افغانی ارزش خود از دست میده و این تاثیرات خیلی منفی بالای قیمت کالاها در مارکت میداشته باشه. بنان از این جاست که من میگم که کمک های بشر دوستانه مسیرت اقتصادی نداره. بنان حکومت قسمی که بیشتر اشاره کرد مشکلات سیاسی خود حل بکنه، تعاملات خود داشته باشه و ما نیازمند این کمک ها در کدام مدت هستیم. اما در دراز مدت حکومت برنامه ها و پلان های استراتژیک اقتصادی خود داشته باشه و یک بستر مناسبه به خاطر جذب سرمایه گذاری ها در افغانستان داشته باشه، از آنجایی که سکتور خصوصی افغانستان شریک استراتژیک حکومت است و حکومت به تنهاییش نمیتونه مشکل حل بکنه الا که سکتور خصوصی را حمایت بکنه. امیل از یک ما داریم صحبت میکنیم تنها در سکتور زاو باهن که بیشتر از 50 فابریکه فعالیت داره، در حدود 20 هزار افغان زمینی کار برش ایجاد شده و شما سالانه 500 میلیون دلار به خاطر واردات از اینا هزینه میکنید. اما امروز اینا در داخل کشور تولید میکنید. دلیلش چیست که دقیقاً و دلیلش چیست که امارت اسلامی افغانستان بسیار سرسخت از سکتور خصوصی در افغانستان حمایت میکنه. اما تا زمانی که مشکل سیاسی خود حل نکنه باز ما با مشکل برمی خوریم. مشکل سیاسی را از آقای ممتاز و اونان جنبندی بپرسیم. آقای ممتاز، با کدام گزینه میتونه امارت اسلامی به گونه این مشکل سیاسی را حل بکنه که خب از آنچه حالا مطرح کرده و خطوط سرخش بوده عبور نکنه و جهانیان را قناعت بده؟ دوست عزیز ما، تنها نقشه را پالیسی، برنامه، پلانگذاری، ترخیصی که کافی برای بهبود نیست. این یک رکنی از ارکان مثلا اداره اقتصادی باشه، سیاسی بوده باشه، تعلیمی باشه، می باشه. ولی آنچه که در عقب ازی است، او موضوع ظرفیت هاست. اگر ما پلان داشته باشیم، ولو به توسط مشاورین، توسط یک تعداد خبرا، یک تعداد کسای اهل اختصاص بگذاریم پلان نقشی را و پالیسی درست کنیم، ولی که ظرفیت وجود نداشته باشه به خاطر تطبیق اینیمی پلان مانند قانون اساسی افغانستان و قوانینی که سابق جا قوانین خوب وجود نداره. طبعا به کلی با خدمت شما عرض کنم، اگر ظرفیت وجود نداره، اگر ظرفیت هم وجود داره، شرایط به این ظرفیت مساعد نیست. امی که حدیث پیغمبر علیه السلام امیر میگه که اگر کار به غیر اهلش سپرده شد، یعنی به انسانهای نااهل سپرده شد، شما شاهد قیامت بوده باشید. معنای قیامتی نیست که روز قیامت میاد. چون وقت ما در مورد این که چگونه میتونه قناعت بده امارت اسلامی، خب تاکیدش همی است که مازرای دیپلماتیک حل میکنه. بعضی موضوعات است که ببینین، ای کاش که یکی از مسئولین امارت اسلامی در اینجا وجود می داشت، اونا توضیحات می دادن روی بعضی موضوعات. اول در ذات خود اینمی که حکومت تا چی وقت سرپرست است، هیچ تاریخی معلوم نیست. اینی ولی امروز امارت اسلامی گفت که خب در وقت زیاد را خواد گرفت این مسئله. بعضی موضوع دیگری که است، از همه چیز موضوع مهمتر مسئله اعتماد بین المللی، باورهای بین المللی و داخلی فیلحال وجود نداره. زمانی که اعتماد وجود نداشته باشه، باورها وجود نداشته باشه، بنان کی میتونه که به این وضعی بحرانی افغانستان داخل شه یا وارد شه؟ سپاسگزارم. آقای جلانی، کمتر از یک دقیقه فرصت داریم به عنوان آخرین پرسش، اگر دوام بکنه این وضعیت و این تحریم ها برطرف نشه، مشکلات اقتصادی باقی بمانه، چطور میبینین شما این اقتصاد افغانستان؟ بدون شک که ما به عمق بحران میریم و در اون صورت نه تنها که مردم افغانستان صدمه میبینن، حتی طالبان میتونن که با مو عسکر خود، با مو سرباز خود معاش و امتیازات بپردازن و آنها هم مصارفات خود دارن. بنان حکومت طالبان باید برنامه ریزی را انجام بتن هرچی زودتر و حکومت سرپرست باید یا منتظر اگر حکومت مشمول باشن باید هر چیز زودتر ایر انجام بتن. سپاسگزارم. ولی باز هم در هر برنامه ای که در افغانستان تطبیق میشه، کمک باشه، کمک بشر دوستانه باشه، باید حکومت در جریان باشه. هیچگاه اجازه نده که خود مؤسسات بیایه و کمک ها را در
قریاجات و در ولسوالی ها و در ولایات تولید. خیلی تشکر آقای عبدالقادر جیلانی، سخنگوی پیشین وزارت مالیه، آقای فضل من الله ممتاز آگاه مسائل سیاسی، آقای عبدالنصر رشتی آگاه امور اقتصادی و آقای دکتر خیبر خشکی استاد دانشگاه، از حضور چهار مهمان گرامی در بعض و از شما بیننده ها که بیننده محور بودید، شبتان بخیر.